इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. خدا بهت یه نعمت بزرگ داده دخترم. اینو قدرت خودت بدون. هیچ پیوندی قوی تر از مادر و قدرتمندتر از مادری نیست. اون قدرت ازم گرفته شد، از دستش دادم. بابا لطفاً حرفمو بشنو. نمیخوام بشنوم. بابا لطفاً حرفمو بشنو. بهت گفتم نه. بابا التماستون میکنم. لطفاً با من بیاید از همه معذرت خواهی کنم که رومیو برگردونم خونه. به هیچ وجه. این بار به هیچ وجه نمیتونم بهت کمک کنم. بابا دارم میگم ازش معذرت میخوام. از زویا معذرت میخوام. از حنا معذرت میخوام. از همه عذرخواهی میکنم. شما با من بیاید لطفاً. اصرار نکن حمزه. وقتی گفتم نه یعنی نه. بابا لطفاً بریم. پسر انقدر به من اصرار نکن. اصرار نکن. مامان با من بریم رومیو بیاریمش. برای عذرخواهی کردن اول از کجا شروع میکنی؟ از کجا هان؟ برای عذرخواهی از کجا شروع میکنی؟ برای اینکه تو هممون حتی از چشم خودمونم انداختی؟ یا برای این معذرت خواهی میکنی که به اعتماد حنا خیانت کردی، تهدیدش کردی و زندگی اونو نابود کردی؟ یا برای این معذرت خواهی میکنی که واسه انتقام گرفتن از حنا زندگی یه دختر معصومی مثل رومی رو نابود کردی؟ دیگه قراره از این به بعد با معذرت خواهی کردن زندگیت بگذره حمزه. اما گناه تو پاک نمیشه حمزه. میمونه رومی. دیگه حتی لایق این نیستی که از رومی عذرخواهی کنی. اول از همه معصومیتش ازش گرفتی، بعد نمایش عشق رو انداختی و اعتمادش رو گرفتی. تو چی فکر کردی؟ که بخشیده میشی؟ حمزه اصلا توی این توهم نباش که بخشیده میشی. مجازات تو تازه شروع شده و توی لیست گناهانت یه گناه دیگه هم اضافه کن که امروز اونو مرتکب شدی. گناه گرفتن حق مادری از رومی. مجازات تو تازه شروع شده حمزه. خدا امروز حق پدر بودن رو ازت گرفت حمزه. حالا دیگه از جلوی من برو کنار.
رومی تو این رفتاری که با من داری، من هیچ شکایتی ازت ندارم. تو از من رو برگردون، اخم کن، دعوا کن، فحش بده، چون این حقو داری. اما مامان خیلی برات نگرانه. اون خیلی ناراحته. اون که گناهی نداره. اگه تو مراقب خودت نباشی پس اون ممکنه مریض بشه. خودم مواظب خودم هستم و موند حرف متنفر بودن و اخم کردن بهت. پس اینو بدون که من نمیتونم خانوادم رو فریب بدم، چه برسه متنفر باشم. و اینکه یه مادر چقدر میتونه برای بچهش غمگین بشه، اینو لازم نیست بهم بگی. این شیر رو هم ببر. مجازات تو تازه شروع شده حمزه. خدا امروز حق پدر بودن رو ازت گرفته. किया दर्द सहे तेरी चौखट पे बैठे रहे बोले हम बोले तुम
اشتباه از منه که حمزه رو دوست داشتم. به عشقش اعتماد کردم. اشتباه از منه که برای ازدواج با شما سکوت کردم. به بابام چیزی نگفتم. اشتباه از منه. بعد از ازدواج با شما ازتون واقعیت رو پنهون کردم. اشتباه از منه که از حمزه میترسیدم. اشتباه از منه که وقتی حمزه از رومی خواستگاری کرد به رومی واقعیت رو نگفتم و یه اشتباه دیگم کردم. این که واقعیت رو بهتون گفتم. و شاید این بزرگترین اشتباه هم بود، چون این اشتباه از همه اون اشتباهات سنگین تر بود. اذیت‌های حمزه قابل تحمل بود. حداقل وجودم رو احساس می‌کردم. با گفتن واقعیت چی به دست آوردم؟ من توی این اتاق زیر این سقف با این که روبرو میشی بازم وجود خودمو به هیچ وجه احساس نمی کنم. انگار توی این اتاق یه وسیله که بودن یا نبودنش هیچ فرقی نداره. و توی همه اون اشتباهات قبلی فقط با نفرت یه نفر روبرو بودم. اما الان برای هر کسی من آدم منفوریم. دیگه دارم خفه میشم. جلوی خدا سجده میکنم و برای اشتباهاتم طلب بخشش میکنم و امیدوارم که اون حتما میبخشه. اما میترسم از اون بنده های خدا که منو نبخشن. این از مرگم بدتره.
میدونی اولین قهرمان دخترها باباشونن، دومیش داداششون. برای من تو و بابا همینطوری بودیم، قهرمانای من، آدمای مورد علاقه‌ام. این دنیا یه تخت سلطنت بود. هرچی میخواستم فراهم بود، هرچی میخواستم زود به دست میآوردم. شما من لوس بار آوردید. همیشه این دعا رو میکردم که شوهر آیندم هر کی باشه دقیقاً شبیه تو باشه. صبور، صادق، آدم با جذبه. اما الان میترسم. تو زندگی من یکی هست، اینقدر دعواش کردم تا شبیه تو بشه. حمزه اینطوریه، حمزه اونطوریه، حمزه آدم بدی نیست، تو هم بد نباش. من یه سری پیام عاشقونه پیشش دارم که براش فرستادم. الان دعا میکنم که اون مثل تو نباشه. اومدم وساطت کنم. وساطت هنا رو. اگه امروز این کارو نکردم، پس بین دعوای راست و دروغ، راست شکست میخوره. بین نبرد اعتماد و خیانت، اعتماد شکست میخوره. راست گفتن خیلی سخته رومی. به خصوص وقتی ضررش بیشتر از دروغ گفتنش باشه. و هنا این کار سخت رو کرد رومی. اون واقعیت رو گفت. با وجود اینکه ممکن بود همه چیشو از دست بده، همه چیشو، میخواست واقعیت رو بگه. اما واقعا این شرایط بهش اجازه رو نمیداد. من میدونم اون کار اشتباهی کرده، اما اون الان برای کارش پشیمونه. اون ضعیفه، ناتوانه. اون مثل من و تو نمیتونست قوی باشه. امروز تصمیممو گرفتم که من توی رابطه خودم با هنا گذشته اونو خط میزنم. یه زندگی جدید رو شروع میکنم. یه رابطه جدید میسازم که لایقشه.
به این مسئله تو و هنا حق دخالت کردن ندارم، اما اینقدر امیدوارم که به خواهر بزرگترت حتما یه فرصت دیگه رو میدی. خیلی خوب وساطت کردید. از همسرتونم که دفاع کردید. الان نوبت دفاع از خواهرتونه. तेरी चौखट पे बैठे रहे, बोले हम बोले तुम, और जमाने की सुनते गए। मेरी तूने ना सुनी कभी, क्यों मैं तुमको पुकारूं। आंसू बैठे कैद पलकों पे, कैसे इनको बहाऊं। इश्क किया من میدونم حمزه که تو اشتباه کردی. همون شروعش رو حنا کرده، نه؟ اونم به اندازه تو مقصره. نه اون تو رو فریب میداد و نه تو اینطوری بودی. ببین حمزه، انسان جایز الخطاست، اما به این معنا نیست همه چی رو ول کنی و توی اتاق خودتو حبس کنی. همه تو رو رها میکنه، همه تو رو اینطور تنها میذاره، اما من هیچ وقت تنهات نمیذارم. من تا آخرین نفسم کنار تو هم. حمزه خیلی دور میشیم از همه این آدما، خیلی دور میشیم، یه زندگی جدید رو شروع میکنیم. تو راست گفتی. فقط تویی که منو درک میکنی. آدم عوضی و پستی مثل من لیاقت تو رو داره. رومی از این خونه رفته، اما از قلب من نرفته. تا وقتی این قلبم بتپه، برای رومی میتپه. وقت تو برای من هدر نده. تو داری وقت تو هدر میدی به خاطر رومی و به خاطر حنا. رومی میخواد از حمزه طلاق بگیره. طلاق؟
طلاق. وقتی گفتنش اینقدر منو اذیت میکنه، پس فکر کن رومی الان تو چه وضعیتی. اعتماد و خوشحالی با ازدواج گره میخوره. اما چقدر بدشانسن اون آدمایی که قدرشون نمیدونن. کاش میتونستم زندگی رومی رو نجات بدم. کاش. اما شاید این برای رومی بهتره. من این برگه ها رو برای حمزه میدم. البته اگه با این کارم به اعتماد و اطمینان شما آسیب نمیرسه. من میخوام همیشه بهت اعتماد داشته باشم. میدونم که با این تصمیم موافق نیستید. غمگینم میشید. اما به جز این تصمیم دیگه راهی ندارم مامان. خودتون میدونین که با این مسئله نمیتونم کنار بیام. بودن شما کنارم همه چیزه. این که از زندون تنفرت آزاد بشی فقط خودت تصمیم میگیری. همینو به من گفته بودی مگه نه؟ ادعای خدا بودن رو داشتی. نتیجهشو ببین. الان خودت توی زندونی. توی زندون تنفرت. در توانت نیست که خودتو آزاد کنی. هر نسبتی رو که میخواستی ازم بگیری خودت از دست دادی. میخواستی منو نابود کنی. با دستای خودتو نابود کردی. اما با وجود اینا باید یه چیزی رو ازت ممنون باشم.
نمایش انتقامت به هم معنی واقعی عشق و یاد داد. اون عشقی که عظیم به من داره. اون عشقی که همیشه توی شرایط سخت کنارمه. اون عشقی که احترامو بالاتر از همه چی میدونه. اون عشقی که با وجود فریب خوردن بازم دستمو میگیره. امروز من سرشار از عشقم. نه از تو میترسم و نه صدای من جلوی تو میلرزه. من آزاد شدم و الانم نوبت آزاد شدن رومیه. این برگی های طرف رومی برات فرستاد. بگو دیگه، موضوع چیه؟ مامان، من شما دارید مادر بزرگ میشید. چی؟ خیلی بهت تبریک میگم. ممنونم.
یالا همه اینو رو تموم کن و شیرتو کامل بخور. باشه؟ رومی ساکت. حق نداری از این کارو منعم کنی. من خاله سختگیری میشم و بدون که تو بین من و خواهرزادم، حالا چه دختر چه پسر، نباید بینمون دخالت کنی. گفته باشم. چرا گریه میکنی؟ شونم خیس شد. بشین بشین بخور. همشو تا آخر تموم کن. میخواستی منو نابود کنی. با دسته خودتو نابود کردی. حمزه عاشق شده. چهار ساله هر روز میبینم ازت خسته شده. اون چطور به دست داده؟ میخوای بکشی؟ آره، زندش نمیذارم. اگه بخوامم بازم نمیتونم ازت کمک بخوام، چون از این واکنشات میترسم. حمزه این مریضیه باباته؟ ها؟ من نمیذارم رومی باهات ازدواج کنه. سعی نکن مانع این ازدواج بشی. این چه مسخره بازی؟ چون مدرک برای اثبات عشقمون دارم. رومی چه تقصیری داره ها؟ چون اون خواهرشه. هی! میخوام سرتو بشکنم. آروم باش. اگه چشمت میزدن چی؟ برای دور کردن چشمشون تو هستی دیگه. تو هم ادعای دوست داشتنمو داری نه؟ توی عشقت خودخواه نشو. یادت باشه که منم دوستت دارم. میگی رومیو دوست نداری نه؟ من رابطه خودت و رومیو بر پایه یه واقعیت بنا کن. به زودی واقعیت تو رو جلوی اون بربرم میکنم. آزاد کردن از اسارت آدمی مثل تو خیلی راحته. پیامی عاشقونه منم پیشت هست نه؟ برو حمزه، برو منم رسوا. برگاهی طلاق. مجازات تو شروع شده حمزه. رومی برات فرستاده. خدا حق پدر شدن رو ازت گرفته حمزه. इश्क किया मैंने हाँ मैं